Hola a todos. Vamos a practicar español hoy con presentación. سلام دوستان. میخوایم یه مقدار اسپانیایی تمرین بکنیم. جمله‌ای یه دور من میخونمشون و بعد براتون ترجمه میکنم. خیلی به دردتون میخوره. از پایه است و توی صحبتاتون خیلی راحت میتونید از این جمله ها استفاده بکنید. فقط به شرط اینکه تکرار زیاد داشته باشید. Nivel 1A. Presentación. Juan. Hola. ¿Cómo estás? Me llamo Juan. Soy de Francia. ¿Y tú? ¿De dónde eres? Soy de México. Me llamo Ana. Mucho gusto. Igualmente, Ana. ¿Hablas español? Sí, hablo español. Es mi lengua materna. Genial. Entonces, ¿quieres practicar conmigo? Claro. Muy bien. ¿Qué quieres aprender hoy? Me gustaría aprender cómo presentarme en español. Perfecto. Empecemos. ¿Cómo te llamas? Me llamo Juan. ¿De dónde eres? Soy de México y soy profesora de inglés. Muy bien, ahora intenta decirlo tú. Me llamo, tu nombre, y soy de tu país. خب حالا با ترجمه هاش میخوایم کار کنیم. Juan. Hola. ¿Cómo estás? Juan میگه که سلام. ¿Cómo estás? حالت چطوره؟ Me llamo Juan. من خوان هستم یا اسم من خوانه. Soy de Francia. از فرانسه هستم یا فرانسوی هستم. Y tú? تو چی؟ و تو؟ De dónde eres? اهل کجا هستی؟ یا کجایی هستی؟ آنا میگه که Soy de México. من مکزیکی هستم یا از مکزیک هستم. Me llamo Ana. اسمم آناه. Mucho gusto. Mucho gusto هر دوتاش با هم دیگه میشه خوشوقتم. Mucho gusto. خوان میگه igualmente. یعنی همچنین. Igualmente Ana. همچنین آنا. یعنی منم همینطور. Hablas español. تو اسپانیایی صحبت میکنی؟ آنا میگه sí, hablo español. بله اسپانیایی صحبت میکنم. Es mi lengua materna. زبان مادری منه. خوان میگه genial. عالیه. Entonces, بنابراین ¿quieres practicar conmigo? میخوای با من تمرین کنی؟ آنا میگه که claro. معلومه. muy bien. خیلی خوبه. ¿Qué quieres aprender hoy? چی میخوای امروز یاد بگیری؟ خوان میگه me gustaría aprender cómo presentarme en español. خوان میگه که من دوست دارم معرفی کردن خودم رو یاد بگیرم تو اسپانیایی. آنا میگه perfecto.
empecemos. میگه عالیه، شروع کنیم. ¿Cómo te llamas؟ اسم چیه؟ ¿Cómo te llamas؟ اسم چیه؟ خوان میگه me llamo خوان. اسم من خوانه. ¿De dónde eres؟ اهل کجا هستی؟ کجایی هستی؟ آنا میگه که soy de México. من اهل مکزیکم. y soy profesora de inglés. و معلم انگلیسی هستم. muy bien. خیلی خوب. ahora intenta decirlo tú. حالا شما سعی کنین. تو سعی کن که بگی me llamo. اسمتون رو میگی. tu nombre. y soy de. و هستم از. اسم کشورتون رو میگی. tu país. پس تا اینجا 2 چیز رو یاد گرفتیم. یکی این که ¿Cómo te llamas؟ اسمت چیه؟ و ¿de dónde eres؟ کجایی هستی یا اهل کجا هستی؟ ¿Cómo te llamas؟ اسم چیه؟ ¿De dónde eres؟ کجایی هستی؟ در جایی که از شما سوال میکنن ¿Cómo te llamas؟ شما جوابت هست me llamo. اسم من هست دیگه هرچی که بود آخرش اضافه میکنین. me llamo. گاهی هم میتونی بگی yo soy. باز اسمت رو بگی. پس اینجا اسم رو میگیم. اینجا اسم رو میگیم. و در جایی که از شما سوال میکنن ¿de dónde eres؟ جواب شما هست yo soy de ایران. یا میتونی بگی yo soy ایرانی. yo soy de ایران. yo soy de ایران. yo soy ایرانی. سوال هم که ¿de dónde eres؟ کجایی هستی؟ اهل کجا هستی؟ yo soy de ایران. yo soy ایرانی. مرسی دوستان. سابسکرایب یادتون نره. ویدیوهای خیلی خوبی تو راه هستش. خیلی بهتون کمک میکنه. ویدیوهای زیادی براتون آماده کردم میذارم. امیدوارم که بتونید استفاده کنید ولی حتما سابسکرایب بکنید که جا نمونید. و اینکه لطفا لایک کنید. اجازه بدید که به منم کمکی بشه و بتونن دیگران هم ببینن. تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار.